فاطمه نه مهربون ندارم مهربون شدی میوه بردار لیانا انار میخوری خاله؟ برو گوشیمو بیار برات فیلم بزنم گوشیم تو شارژ برو بیارش فاطمه بله علی نچی خب پس آزاده خداش خدا رو شد خداش خونه زندگیش ندونیم قیصه این خدا رو شد خوش می نیزه یوم اعمالش فاطمه فارغ از اینو خواهم باید حرف بزنم اون یکی با طرف سینه حامله خب کلا حساسه خب دوست دارم باید حرف بزنم خب چی به ذهنت میذاره که با او همه مشکلات یعنی بوسه زندگی با ایدی واقعا ایدین دوست داری؟ قبلا دوستش داشتم تا زمانی که تو نداری از زمانی که میخوام- فهمیدم دروغم گفت ده اصلا مهم نیست میخوام بدونم دوستش داری اگه دوستش داری میبایی زندگی با تو گرم نه من هیچ وقت یه بار دهم که اوبی نیواسم باید وقتی دوستش نداری ای بچه داخل شکمت چه معنی دیگه واقعا عذاب است سکو سیمی هیچ فرقی نداره خب سیمی هیچ فرقی نداره چه بچه داشته بود چه بچه نداشته بود اصلا سیمی فرقی نداره خب ولی سی خود دنیای تفاوته بدونی خود خواستم باید بگم هر کاری خیلی بتونیم پشت کن اتفاقا قبل کلا فراموش کن یه وسط یه بچه معصومه که صبح به دنیا بیا آیا بوشتش واسه آیا دویشتش واسه نواسه زندگی داشته بود یا نداشته خب اصلا اتفاقا قبل کلا فراموش کن هر کاری که بخوای بکنیم و پشت کن هر کاری اگه واقعا ایدین دوست نیوری اگه دوستش داری خیلی واسه باید زندگی کنی ما هم یه بسته داریم مو زندگیتون میرم اگه واقعا یه دوستش نیوری هر کاری که بخوای بکنیم ما پشت کن فکر کن به او جاهل هم فکر کن اون که مزن تگذاره دونم 1000 بار به فکری و فکر صدقش کنیم از بین بوریش ای بچه درسته که مال ایدیه ولی ما هم مامان شد نمیتونم خانجون سرسری بگیرمش میخوام یه آدم زنده اینه بخوام بکشم سکو دونم زنت 1000 بار گذشت که بکشیش آیا یا نکشیش یه الان قلبش تشکیل نموبیه خب اگه بخوای تصمیم میگیری مجبوری می همین یه هفته تصمیم تا بگیری اتفاقا قلبش هم تشکیل داده خوبه؟ میرسیم سخته اگر اوسی رایون سونگرافی سی تشکیل قلبش هم تشکیل داده صدا قلبش هم شنفتم یعنی اگر صدا قلبش نشنفتم شاید بخواستم یه کاری کنم چون صدا قلبش اگه بخوای یه کاری کنی ما پشت تا خب نیدی میشکنم به فهم ایدی یا هر کس دیگه سن سازش کنیم اصلا انگار ما حل دام سر پلیل افته اصلا انگار ما داخل آشپزخونه یه کاری ورد کنم ایدی هم نیتره دیگه چک بگو ایدی الان اساس سرش خب هر اتفاقی هم میفته هی گیره چوبی ایطوری اوطوری زای منو مجبوری کنه که حتی بیام زپات هم جورو کنم ولی اگه بخوای سن سازش کنی خواهم حسم که نفهمه نهایتش ایره راحت یه روز آشنا هم دارم ایره ای بوش بسیگیم سن سازی بید سن سازی کنیم تمام شکنی میدیم چه احساس کنم دوباره نقشه داری؟ نقشه چه نقشه؟ احساس کنم نقشه احساس نکن یه وسط یه بچه معصومه خمون هم یه روزی بچه بیم دلامسشی سوزه دلامسشی سوزه که هیچ آینده ای میتره باشه نه اون بچه میلادی وقت صرفش نکنم نظر خود بگیر با کی رفتی دارم با تنها اصلا به حرفت که ولی اصلا اعتماد ندارم درو بگم خیلی اعتماد کن نکن ولی هر لحظه ما پشت کن این وسط یه بچه میدونم که بچه سوزه اگر نسی چیز
هیچ وقت با تو نیترم اعتماد کنم بخوام هم نیترم اعتماد اعتماد تو به دست بیار. نه من اصلا نه احترام اعتماد کنم و تو نه دوست دارم نظر دست منه چه پس بزی بود؟ ها؟ چه پس بزی؟ شاه بریزی. لیلا ایگو این چه سینه ها فاطمه بس منه نظر ایگو چه سینه ها درست درست بزنه خوش باید بینید درست بزنه بیر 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 درست خیلی زمان در آوردی ها. موزن مظلومی نیستم که هرچی خیبش بدی هرچی درست که هم این خری هر فهم میزنی بدون سیزنه حامله سوزستش غذا درست کنم من این نظرت اصلا مهمی درست برو ها قارچه نمیخوای بیاری فاطمه نویم چون ما ولی خوی نه این کنیم بله نگه چه؟ کی؟ میشه یه هاشو درست کنیم ایگو خب میدونم تجربه داری سی بارداری ولی میخوام کمکت کنم بارداری سخت شما چیزش اینا نه دیگه می پس پیچی کنیم و من برای که باید قضا درست نشان ثبتش ثبتش فاطمه از این رفتار بیتن بیتر واقعا درکت نکنم نفهمه نه درکت کنم و دوست دارم درکت کنم ما کنم دوست دارم چی میخوایی؟ تو دوستم داری؟ بازدن سینه؟ این خواهشن از تو باید که هفت چرت نزن ببینی فاطمه فاطمه بی فاطمه من لیلاش تو با ایدی سری کرده دوباره چطور؟ چایی درست کنم سیر درده دست دارم تامو برم نه دامینو لیانانو برم زیدیان باشی بگم یا حالی هم به یعبو بپرسم هرچی پرسیدم یا برم بنام حواسم برکه خدا بزن خدا بزن خداحافظ عزیزم ایدی اگه خواهی برین که بخوری بیا اگه نایه مرد خوش کشه فارچه بزرگیه هر کمش نظام یه 200 گرم هست فاطمه فاطمه بله بیا بشی من نمون میخوا کار کنیم و تو چه هستم کار کنه یا کار نه بیا کارت دارم یعنی غذای داغ یا میدی ها؟ اگه بخوری بردار بیار بنشون میسینی و جلوت بردار خوش من حوصله نارم سیت کار کنم من غذا فقط صبح درست کنم خدا یاش جان دیانا ما برو صورت رو بشور بیرون همه لیلا هم باهاش رفت چی بهش میگم خونه آقا جونش نمیدونم دلش برای آقا جونش تنگ شده بود بعد رفت هم بود سلام دلم دست دورم من دلم یه بغل من پاشی به بغل بیا پیش بودو من اجازه میدم بابا بیا نه در لطفا به دور من بابا نه نه پاشو بیا
عشقم باشه برو صورت بشو. خوش خورد کنید اشنوام هر حرف خواسته بزنی. مثلا اما روز اول علاقه به لیلا نداشت. خب ازدواج از سر اجباره. خب بعدن طی یه سری مشکل سیش به وجود اومد نترسم به چه دارم. چه مشکل؟ اونا به همشه دراره دلیلش؟ انا برمان بعد دل نترس به چه دارم. چون موقع تا آدم فقط تحمل شی کردم. یعنی اگه بچه بیاورسید باش زندگی کردی؟ نه ما اصلا خون علاقه نداریم. ما آشنا خوب من نشستن فامیل بازی آشنا بازی شیم بخواه یه ازدواج سوری مثلا یه ازدواج زوری هست. خب بعد من شو من یه روز عمر من که بود آخر زنیستونم مثل لیلا نیواسم اینا هم مثلا خواستم که اومم جلو اصلا بهت علاقه داشتم. یه سری جا آدم شاید رفتار ما اشتباه بی‌منظوره. چه اصلا نیترم ببخشه من چه اصلا باور نکنم حرفایی که زنینه نو چون داری دروغ بگی. دروغ نیست. دروغ الان بچه‌مون که اومد ایران رو ولی که نمیاد نه. شما اصلا نخوام بچنه بگم دست خودت. مادرش تصمیم میگم شاید دونم نخواستن داخل بدنمون روش کنه بچه تازه رحم دکتر به احتمال داره قلبش تشکیل نبود. یعنی چه حرفی؟ دکترم دکتر سی خوش بود. کلا با سقش بود قلبش تشکیل نبود. ما خون باید تو بیان دکتر باید بسید من حرفتا باور کنم نه الانم چون لیلای نیستا هنده من قریبا موزی برنده جلو خوشونی تری از همچه حرف اینه بزنیم که بدره بگین آنم چون من نیخواستمشو بعدش برون قیام ها اشکال ناره در ایسی کردیم استودیوم بچه دار نو بیاد یعنی من این حرفه رو بیم حفظمون حفظ نویسمون کلن رفتارت اشتباه بود با من باید بکنی با من یه بچه داشتم قبلا مثلا میره داشتم اون قشن وقتی کویم خب با من میره داشتم ما چه قصه خسته با بنده خدا تا حالا ازدواج نکنم و گناه داره و ما با یه بچه خامرم بیفتم سرشو نه هرچی حرفی هم نیست ای آقا خوش نقشه ها داره سیمون خدا را شکر نه ده هیچی نه ده هیچی نارم که بخوام بابت همون چون ایگام هیچی نیوری ما ایگام تنه ایخوام ما اصلا تنه ایخواستم بیام آنجا ما حرفم رو بهت زیم فاطمه سکو ما هم حرفت نشنیده گیرویا اگه کوچکتری بلای اتفاقی کن چه خبره ده دقیقه نیدیم ایدی یعنی چه؟ موقعی فهمید سیزدینه حامله خط نشون کشن تا دوشک بیست بچه کردی خط نشون بکش دایم استرس بگیره بچه کلن بیفته برد هی زبون درازی کن اصلا هیچ همش نگو حامله یعنی چی؟ کی اصلا رفیق قضا بیش؟ اینه اصلا نبا قضا هم بیش آوردم آفرین من که خود باوردی من باور کنم تو بابله هم چون میرم زیتر اصلا خبره خود درد کن؟ آردم جای چه کنی مثلا؟ برم که رفیقم بشینم برم سلام ایگون خیلی پرو بیایدی ها سی شده نیره سر کارت تو خواب کار بیکارم چی؟ تو برم سر کار تو کار کارت کم در رو بانچه میزنم پیار رو کار جایی رته فیروز زنه بزنم نه قبولی که نبرم
دیگه کاشم هستم سر روز دیگه تو چه ته پیشم بابی برای مثل یه مرد کار بجون کار بکن برسه ای ما یه زنی تنها هم 10 تا کار بگیرم به دستم تنی تری کار کنی من نانم یه خود چه برای به کار دل بیکار خشم چه ایسه زم دروزی نیاز کی نیست برده سر کار؟ نه کی برده سر کار؟ خانه باش الان در نه در بیلش کن حالا تا برم باش صحبت کنم نه کار زدیده نیک نه سر آورم خدا ها عاشق چه شبت ایدی سلام. خالدی ایدی خالدی همه کار کنستیم و ما بیلمش بدبخت خدا فرد فاطمه چقدر ساده دکو تو تیشی ما هم تیشم وقتی بلیتی میره یعنی چه؟ مثل با یعنی یکی دهم هست خب وقتی یکی دهم هست تجربه کنم بچه مکنه چطور خواهی صبح بخوش کنیم چته؟ جنون آوردم داخل بیا برده لینا خوشی ها تو برم من پیده خطرناک شد همه حرفم نشنوه تا خمسه سوم شد پیشون نمیشنوه لینا واسطش با ایدی ایتایی دو ما باره اونه با مینا؟ باش نزن مورمز پنجی توش کنست چیلی دمه ماشین تنی؟ ماشین دارم که کلید ماشین ببینم می اپراتور دیش نه ماشین نه نره توشون اعتمادی وشنا. مورد شور کت ماشین فکر کردی ماشین نفیسه و تگو ماشین یادت به تگو ماشین مال نفیسه ایگو این نه حالا بچم پیاده بچم گز کن واو الان دوباره یه بونه بزنیم فهمی؟ نه نفهمی ولی سنسورلش قویه نخونده گرس گرده سکر دوباره برگشت کنم شک کرده بینیم چی دل ماشین به آنها رو پیاده مال من نیست مال اپراتور های کلید می؟ نه به اعتمادش نرم یعنی دوره پیاده برد؟ من پیاده بارم اپراتور بدونم نخوام ماشین من مال منه مال اپراتوره میدونیمه شور کت اپراتور بود نه صده ماشینه یا؟ نه نخورم نخریش سی چای تازه یارم فاطمه نخریش همین نخوام نخریش چای تازه یارم سی خواهم اینو بخورم بیا تا سید بگم بچه یه خوری چاییه سید یارم گیره دارو کم داخل سیده دردم بچه تکنه دخانی تصمیم تا نگیره این واقعی؟ ها دخانی تصمیم تا نگیره اینو آوردم سی خواهی کندلم درد که دوشوی تره دارم چای تازه سید بیارم اینو نخری یا بسی چای بیارم موعد گفتم بچه خوده خود با بگید ای خش یا نی خش ما خیلی ترام زوری بچه تا به این گورم گناه داره خود زندگی خود دوری ای بینی چطوریه ایدی اولیش نیستی آخریش هم نیستی داخل زندگیش ما خم دونم تا هم دونی نیخوام گول بخریم ده این اخواه دارم ایخام تو گولی نخوایی در زندگیت مثل من یه دوار داری خب به قولی دور زمینش هم ندونی بچه زیاد چقدر ضرر درست داره بخوام همه دوار داره هر چقدر هر حتی اگر انا حامله بریم بسه تصدیق میکنی؟ ما حامله نیبون بسه جریانش چنه؟ جریانش من هم در جریانی انگار تا هم دونی نه دونی چنه؟ نه ایدیه چی؟ ایدی دهن لق تا کرو نیستید گو؟ گو که با اسبانیش هم خوش بی؟ نه گو بماند با اسبانیش خوش بی؟ چو بی؟ بگو مقصر خوش بی؟ نه گو بماند بماند تو خمسید بگو ایما اوایل بی کلوسی کنی نزدیک اسبانی
بعد تصادف فهمیدم که یه ما حامله بیام. بعد این قلبش تشکیل رو ببین. یه مادیه ها. بعد تصادف که اون ایقا خون ریزی شدید داشتم یه بعدش یادم میاد. فقط درخواستیم گوین که تصادف که این دکتر گوی یا باید رحم تا بدروری یا بایدم جون مکلم به دست را ایدی هم انتخاب کردی که رحم بدرارم. زندگی بدون بچه بهتره بدون زینه با یه دورش بخواب کسی دورم بیشتر به هیچی. از اون موقع تلام جلوتر خیلی منه خواست ولی بعدش دیگه هیچ حسی بهش نیام. حس کنم حسش بیشتر به بچه ای تا خون. بعضی روز اریانون ایخوا، بعضی روز میخواش. ناراحت رو بنیست. اگه واقعا این داستان واقعی بود ناراحت رو بود. ایدی قبل او بسترمون تا قبلیشه. لیانا چند وقتش بی که علی رحمت داره؟ لیانا دوست ماش بی. کچلو بود. ایدی باید خیلی وابسته لیانا با اینطوره خوش این آب کفش که ها خوش گفش که تو ایدی هر که بود بچه خوشه خواه درست بچه جوشن بود کس غریبی هم نبید ولی هر چه بود دوست داره بچه با پوست و خون خوش بود. ای تو بیشتر باش حس نزدیکی کنی. مثلا یه بار مثل آمویی که بیاد دورگه و شبخواه اوتوری یه روز دی ایخاش یه روز دی نه هر روزی عصبش خورد بود باز سر دور مخواهی کنه ولی یه روزی که خوش اخلاق بود ولی والدن هم این تو برخواب میکن خیلی خوبی والدن و زندان هم درون اول بگو لیدنا گم اول بگو لیانا واقعا حس کنم دوست داره بی وسط تنها کسی که شکستم میبودی نبیم اگه دوستان داره خب من با بچه من نگه داره تو دوستش داری یا نه؟ تو مهمی و خیلی هم دوست داره یه هایی بینی به جاستی یکی هم بود نیبو اعتمادش کن مغزم داره کار میکنه نه تصمیم تا بگیر دوباره دماغ که بابی یه فایده نداره یعنی توی تصمیم بچه هم قلبش زده صدا قلبش گوش دایا یه وقت دکتر زنان سیتی فیلم گیرویا باش شاید با یه خیلی وقت دکتر زنان ایران بریم پیش چه؟ چه کار؟ تازه هم چه کار کنم و قلبش نشونت با کی زنه قلبش که قلبش چیزه روزن فیلمش کنم هیچ باله عزیزم معلومه بچه هم دوره چطور؟ خیلی تون قلبش زن خیلی تون قلبش زن معلومه دوره یک درگیرم عکس خواهم نشست که دیش؟ قشنگ اخلی کنم بسیار دارم؟ Ay, vardı. Ne var? ریبی مکومته بینی صدا قلبش خوشگله؟ نظرت نمیاد؟ فاطمه من خوشحالم تا حامله خب چون من حامله نیبون هر کی خوشحاله بوسیش خوشحالی سکو یه بار یادمه اوایل بی کنی ارتباط در رابطه بی بعض مراسلی ها که ما اشکام هیچ رابطه نبا با هم دیگه داشته بوین حامله نبا بوین داخل هر چیزی یه استثنایی هست گاه اگرم حامله و بی بچه نبشکی سونم ایدام و تو به خاطر روز زدری که میکشیم گوش بید ایدمش و تو
سی تلوفی کاری که و مکه و اینو ایدی کو؟ الان ما مادرم خب تا هم مادری ده تامون هم دینه درک کنیم ولی هم مرده اجماع خونه درک میکنه بس هم مرده بام بلا همچین بلای ایدی سرم داره. اما گفتم که بدون از این خواهشم بگید دروت کنم براش بست ولی خب انکاری کنه تا هر چقدر بپرسی بگم نه ما همچین حرفی نزدم ما همچین کار نکنم یعنی اگه بچه دنیا بیار ایدی رو بخواب بسونه؟ یعنی 9 ماه زجر کشام موس ایدی بخواب بچه نمامو بسونه؟ الان هی با تحفظه باید بچه بعد بچه مومن داخل خط نشون کشی اگر بلوی سر بچم بیا نگستر خود هر که بچه سختینه با موازاتش همون قدر بدن خود ازیتی بود خطر گرم میکن بیا برو بشین تا قضا برمز مفرد بله. فکر کنی چند درصد حرف لیلا برسی؟ 50-50. نزد ایدی بشه هم چاده بچه ما بخواب بسونه؟ بشه یا ها هر کاری باش بگی بعید نیست. شاید دوباره چه پچ کنیم لیلا بلم کوسته به نارمالم کنست چه انگار دوباره رویت باختی با حرفی که تیزنی باید روی داشته با مدارم و تیگم که به آیندهت فکر کنی ایترس محمد نگم ایترس آمد نگم چه خود بشین فکر کن که چند درصدش راست چند درصدش باش بیافت هم میخوای بود چنه خوشم بود رو لیلا تنها بود فاطمه الکی هی قیافت عبوس نکن ناراحتشون نمیخواد بکن چه هستی تو سخته؟ ولی سیمو سخته سیمه هم سخته چه سی تو سخته؟ من مادرم درکت کنم ولی تو این زندگی چقدر سختی کشی خیلی چقدر حس داری به ایدی 0% گیرت فقط این بچه فقط نامه اطلاق تو دوری همه چیز آماده گیرت بچه راحت بچه نگو از اون هم را اطلاق تا بسود تموم سایه ایدی و زندگی دو سره تا او هم مو حساب شه برسن چه اتفاق خواستی؟ بین تو ایدی واسه که الان دوری حرف لام میزنی چه اتفاق خواستی بسی تعریف کن خب یه باعث نفرتت نیو تو ایدی نه خیلی دوسته یعنی یادم نره یک داخل دم زندان چطوری رای بغلش که بوسش کردی هر چیز جا خوش شاید یه روزی اگه هیچ نسبتی با هم نوشته بود هیچ جایی به زندگی نبود شاید نشستم همه چه مثل تعریف کنم به جای رفیقم بود ها شاید نشستم مثل تعریف کنم نه به جای رقیبم ما هیچ رقابت با تو ندارم من چه سر ایدی مگه ایدی داره سیسی نیمرگرده به میره سابقه من نوری تانو میرسید کادو اوه سی دورت وسیله اوه دی دورت چطور دونست قلش؟ باشه خب درست او قدر که ایدی باید بدی که گیرم که او هم همین قدر بدی که خب بیشتر از ایدی با اون بدی که ایدی هیچ کاری نکرد خب آفرین آفرین روزگار مونه سیاه که ولی تیتری برگرده به میره سابقه مو فقط من زندگیم تنها چیزی اینه که یاد نگیرویم این نفرته تصفانه خیلی زیبخشم سکو هر چی بود محمد با او بچه ایما میخوام تو قانع کنی منه که برم با محمدیانه خب عقل دارم شعور دارم نیازی نیست من ریتم خندم زی دو اخوال نبودم کمینه بگو که دلم سیتی سوزه دارم مشورت دیدم ای حداقل بخوام بچم استخدام
خب آشنا داری؟ آشنا دارم. این لردگون هم نیست که شک کنه. آدرس شدیمه رفتمش گیرم خیلی هم آسون بدون درد واسه هم که اون مهمونه یه صحنه سازی کنیم جلو ایدی هم ایدیم سی صحنه بی نه گیرتی ده نه همچی تمام مطمئنی؟ مطمئن. آدرسش نیست. خب یه کاغذ بکارم اتاق. این مثل میلیمه 100 کماسی